گیتی بیا دخترم. صبحتون بخیر. صبح بخیر. شما فکراتونو کردین؟ در چه مورد؟ برای نمایشی که دیشب تو این خونه بپا شد. کدوم نمایش؟ چیزی نیست. نفیس همینجوری یه چیزی گفت. تو چی میخوای؟ شما راجع به چی دارین حرف میزنی؟ اون شوهرت که هست، در مورد پیوند خودتون چه فکری کردی؟ همون تصمیمی گرفته میشه که تو میخوای. مامان تو به کل احساساتیه، اما تو باید درست فکر کنی. باشه ازدواج کردی. ازدواج مسخره بازی نیست. ازدواج کردن یه چیز عادی نیست دختر. نفیس، من که بهت گفتم تو چه شرایطی با بهادر ازدواج کرده. این اون پسر رو دوست نداره. این که دوست داره یا نه، تو اونو برای دخترت مناسب نمیدونی. موضوع اصلی اینه. بشنو، بیا اینجا بشین. به من بگو تو چی میخوای؟ میخوای با اون پسر زندگی کنی یا اینکه ازش طلاق بگیری؟ نفیس، تو چی داری میگی؟ این فعلا به زمان نیاز داره. من توی این خونه آرامش میخوام. دفعه بعدی هیچ گونه سر و صدا و بی‌احترامی رو نمیپذیرم.